سلام، وقتتون بخیر. بچه راجع به دور برگردونه میخواستم صحبت کنم. به نظرتون اگه کسی بخواد توی یک دور برگردونه شلوغ دور بزنه چه نکته‌ای رو باید بلد باشه؟ میبینید که اینجا شلوغه، اونور خیابون شلوغه، ماشینایی که دارن میان، کلا تردد اینجا بالاست. میخوام دور بزنم، هر دنده‌ای که هستین 2 3 4 5 8 راهنمای چپ رو بزنید، سرعت رو کم کنین، حتما کلاج بگیرین، برین دنده یک با نیم کلاج، یعنی گاز بدین، کلاج رو بالا پایین کنین. میگن نیم کلاج کردن، تعادل گاز و کلاج. خیلی خوب. ماشینای اونور مهمن. کلاج ترمز گرفتم وایسادم، دوباره گاز ریز میدم، ماشین اومد، کلاج رو بردم پایین، دوباره گاز ریز میدم، خلوت شد، دور میزنم. ماشین که صاف شد، سر ماشین که صاف شد، فرمونتون صاف کنین و دوباره حرکت کنین. بچه کسایی که